عزیز و ارجمند در محضر شما هستیم. مشروع خبر. اجازه بده این دایره نشون دهنده 1 میلیارد تومان باشه. در تاریخ رکورد امروز این ویدیو هر 58 تا 60 از این دایره ها برابر 1 میلیون دلار. 10 میلیون دلار به این شکل به نظر میرسه و 100 میلیون دلار به این شکل، اما 1 میلیارد دلار. پیرمراد امیدیار مؤسس ایبی دارای خالص 11 برابر این عدد و جف بزوس مؤسس آمازون دارای و یه طرف قصه ما. احتمالاً در حال حاضر شغلی داری که از مدرک تحصیلی که تو دانشگاه گرفتی به دست آوردی. پس انداز زیادی نداری و هزینه‌های زندگیت به طرز مسخره و وحشتناکی بالاست. احساس میکنی که حقوق کافی دریافت نمیکنی. شما بدهی‌های مختلف داری و خریدایی که هنوز قصه‌شون تموم نشده. یا شاید در حال تحصیل برای مدرکی هستی که امیدواری بتونی با اون مدرک شغلی به دست بیاری و از اون شغل پول خوبی. احتمالاً پس اندازی نداری، فقط یه بدهی مزاحم دانشجویی همراهته. سعی میکنی تو دوران دانشجویی یه کاری پیدا کنی فقط برای اینکه بتونی اول ماه برسونی به آخر ماه و خب ثروتمند شدن. رویاهایی که دور به نظر میرسه و سوالی که همیشه با دیدن همه میلیاردرها و مولتی میلیونرها به چطوری اینقدر پول در آوردن، به خصوص اونایی که توی سن پایین انجامش دادن، تو رو گیج میکنه و عصبانیت میکنه و صداهایی که فقط بد شانسم، چرا نمیرسم؟ رویایی که از خرید ماشین مورد علاقت میاد سراغت، در حال خرید خونه‌ای که همیشه بهش فکر میکردی، یا تصور سفر در سراسر جهان وقتی که به ثروت رسیدی. با این سبک بازی اونا برای همیشه همینطور میمونن، فقط یه رویا. این یه بازی تقلبیه، از ابتدا یه بازی تقلبی در شما بوده و شما چی میشد اگه راهی برای رسیدن به ثروت پیدا میکردیم؟ یه معادله واقعی، یه علم پشت روش به دست آوردن پول. چی میشد اگه مجبور نبودیم رویای خرید خونه دلخواهمون یا سفر به سراسر جهان رو رها نکنیم؟ اگه فکر میکنین دروغ میگم پس بهت قول میدم که اینجوری نیست. این ویدیو ورژن فارسی بهترین ویدیویی که تو کل جهان راجع به ماهیت پول ساخته شده. دقیقاً آخر این ویدیو متوجه میشی که یه طرف سکه وجود داره که بهمون نشونش ندادن. یه معادله وجود داره که تو کل مدرسه و دانشگاه و هیچ جایی بهمون یادش ندادن. و یه چیزی شبیه رمز، اما تو دنیای واقعی. فقط باید بهت هشدار بدم که من تنها کاریو که میتونم برات بکنم اینه که بهت آگاهی بدم، ولی بقیه مسیر با توئه و این مسیر قرار نیست آسون باشه. پس با منی؟ اگه هنوز با منی پس بیا دیگه زمانو تلف نکنیم. واقعا در مورد پول چه فکری میکنی؟ این چیزیه که برای اون کار میکنی؟ به دست آوردنیه یا ارثیه؟ آیا این علت اصلی همه بدیاست؟ آیا فکر میکنی پول زیاد یعنی دزدی زیاد؟ آیا همیشه شما اونو تعقیب کردی؟ حقیقت بیشتر زندگی ما اینه که بیشتر از اونچه که فکر میکنیم به دست آوردن پول تحت تاثیر تربیت و محیط ما قرار گرفته. هالیوود همیشه عادت داشته که ثروتمندان رو به عنوان افراد شرور، ظالم یا فاسد نشون بده. از هالیوود بگذریم، رسانه ها هم چیزی خلاف این قضیه نبوده. اگه ثروتمندان شرور نبودن، ثروتشون ارثی بوده که از نسل‌های قبلشون به جا مونده. سوالی که پیش میاد اینه، پس چرا تو جهان واقعی همه چی عکس این قضیه است؟ گزارش اخیر منتشر شده توسط ولسیک نشون میده که از بین مولتی میلیونرهای جهان با دارایی خالص 30 میلیون دلار یا بیشتر، 68% از اونها ثروتشون رو خودشون به دست آوردن و به اصطلاح میلیونرها یا میلیاردرهای خود ساخته بودن. هر مطالعه دیگه این نتیجه رو تایید میکنه. وارن بافت ابر میلیاردر در فقر متولد شد، میلیاردر خود ساخته. هوارد شولتز در فقر متولد شد، میلیاردر خود ساخته. اپرا وینفری در فقر متولد شد، میلیاردر خود ساخته. جف بزوس میلیاردر خود ساخته. پیرمراد امیدیار میلیاردر خود ساخته. اسحاق لاریان میلیاردر خود ساخته. مانی خوشبین میلیونر خود ساخته. چه چیزیه که این افراد میدونند و با این ارقام از ثروتشون به ما ثابت میکنن که معادله ما برای به دست آوردن پول اشتباهه. بیاید اول از همه معادله خودمون رو بررسی کنیم. یعنی پول برابر است با حقوق دریافتی از یک شغل. از روز اول همین رو بهمون یاد دادن، نه؟
از این بگذریم که رویای یافتن شغل تنها هدف کل دوران تحصیل ما میشه. ولی به نظرت واقعا این معادله درسته؟ من فرض میگیرم تویی که داری این ویدیو رو میبینی دوست داری پول زیادی و تو مدت زمان کوتاهی به دست بیاری. نه ویدیو چرت و پرت نیست، بحث صحبت هم یه شب و دو شب و از اینجور چرت و پرتا نیست. 1 سال، 2 سال، 3 سال، 4 سال، نهایتا 5 سال وقت مناسبیه دیگه، نه؟ ولی بازم هر چقدر آدم خوشبینی باشی متوجه میشی که با این نمیتونی به اون قضیه برسی. بیشتر توضیح میدم. همه ما یک منبع گرانبها داریم که مهمترین منبع برای حال حاضره. وقتی از بین رفت هیچ راهی برای برگردوندن اون منبع وجود نداره. در یک شغل استاندارد مقدار پولی که به دست میارید وابسته به مدت زمانیه که برای اون شغل میذارید. برای مثال اگه ساعتی $20 درآمد داشته باشید و 40 ساعت در هفته کار کنید نزدیک به 24 سال طول میکشه تا به مجموع $1,000,000 برسید. اما این بدون کسر هزینه‌ایه که در این مدت برای گذروندن زندگیتون نیاز دارید. پس احتمالاً بیشتر از 24 سال طول بکشه. با این معادله‌ای که ما داریم اگه شانس یاری کنه فقط در سنین بالا با صرفه‌جویی تو زندگی میتونیم میلیونر بشیم. و حتی این معادله برای شخصی جواب میده که درآمد دلاری داره نه به ریال، چون تورم نابودش میکنه. من آدم خوشبینیم، در نظر میگیرم که بعد 20 سال میتونه $1,000,000 رو به دست بیاره، یعنی معادل $1,000,000 رو به دست بیاره. اما یه چیزی رو فراموش کردیم، منبع گرانبهایی به اسم زمان. اون همه سالهای زندگیشو با پول معامله کرده و حتی این مبلغ قابل توجهی هم در مقیاس جهانی نیستش. پس دوباره این سوال تو ذهنمون ایجاد میشه، چجوریه که مولتی میلیونرها و میلیاردرهایی هستن که بین ماها زندگی میکنن؟ بحث صحبتم راجع به ایلان ماسک و جف بزوس نیست، بحث صحبتم راجع به اسحاق لاریان، پیرمراد امیدیار، مانی خوشبین، خانواده میراژ. لیستشون لیست کم تعدادی نیست، راجع بهشون ویدیو ساختم. اونا معادله‌ای بلدن که ما بلد نیستیم، چیزی رو درک کردن که ما درک نکردیم. ازتون میخوام به شدت دقت کنید. قوانین بازی به این شکله: شما به نسبت ارزش درک شده‌ای که دارید و افرادی که ارزش شما رو درک میکنن. اون افراد بازار و مصرف کنندگان اقتصاد بازار هستن. شما، دوستانتون، خانواده‌تون، همسایگانتون و همه مصرف کنندگان این بازار. همه مردم از این شاکیان که بازیکنای فوتبال بیش از حد دستمزد میگیرن، اما برای بازیکنایی که میلیاردها دستمزد میگیرن در مرحله اول باید بازاری برای صنعت فوتبال وجود داشته باشه. مردم در مرحله اول باید ارزش فوتبال رو ببینن. این ارزش رو خود مردم به فوتبال میدن، برای اینکه اونا میخوان که برای مسابقات و کالاها پول خرج کنن. و اگه بازار تقاضای زیادی برای فوتبال داره که داره، حدس بزنید برای بازیکنایی که در اوج بازی خودشون هستن چه اتفاقی میفته. بابت اون دستمزد سخاوتمندانه‌ای دریافت میکنن. مهم نیست که نظافتچی چقدر کار میکنه، چقدر عرق میریزه و چقدر خسته میشه. درآمدی خیلی کمتر از حسابدار پشت میز داره. اما چرا؟ زیرا بازار ارزش کاری رو که نظافتچی انجام میده بسیار کمتر از حسابدار میدونه. درسته به همون اندازه که به نظر میرسه این قضیه دردناک و خشنه، اما هر کسی میتونه جایگزین نظافتچی بشه. یادگیری نحوه انجام کار دشوار نیست و بنابراین بازار بیشتر به حسابدار بها میده، مردی که سالها زندگیشو صرف مطالعه اعداد و ارقام کرده. پس به نظافتچی دستمزد بیشتری نمیده، اما با این وجود ما فقط در مورد چگونگی دریافت اون بحث کردیم. یک شغل در معادله درست برای جمع‌آوری مقدار زیادی ثروت در یک دوره زمانی کوتاه همیشه جواب نمیده. پس چگونه میتونیم ارزش رو افزایش بدیم؟ یا بهتر بگم ارزش درک شدمون توسط بازار رو افزایش بدیم؟ ما راجع به فوتبالیست‌ها حرف زدیم. در مورد افرادی مانند ایلان ماسک یا جف بزوس چطور؟ اولین قدم برای رسیدن به این معادله ثروت خیلی ساده است. اگه پول میخوای، مشکلات رو حل کن. این باعث میشه ارزش درک شده اونها بسیار بالا باشه. اگه یه ثانیه وقت بذاری و این جمله رو حذف کنی، متوجه میشی تمام پولی که در دنیا میچرخه فقط بر حسب این معادله است. اگه یه مشکل $1,000,000 وجود داشته باشه، راه حل شما رو صاحب میلیون‌ها دلار میکنه. اگه یه مشکل $1,000,000 وجود داشته باشه، راه حل شما رو صاحب میلیاردها دلار میکنه. سایتی مثل آمازون رو در نظر بگیرید. مشکل میلیاردها نفر رو که مجبور به رفتن، گشتن، پرسیدن، دیدن و پیدا نکردن و منتظر موندن بود و حل کرد. دقیق تر فکر کنید. فروشگاهی که نیازی است برای پیدا کردن کالای مورد نظرت قفسه‌های مختلف و پشت سر هم بگردی. فروشگاهی که میتونی یک کالا رو در کمترین قیمت یا بالاترین کیفیت تهیه کنی.
همه شرکتایی که استخوان‌های آمازون رو تشکیل میدن رو در نظر بگیرید. همگی این شرکت‌ها بخشی از مشکلات مردم رو حل میکنن. جف بزوس به حل یک مشکل میلیارد دلاری کمک کرد و همچنین برای انجام این کار جوایز مثبت و دستمزد نفیسی از دنیا دریافت کرد. بیایید قبول کنیم اگه تا به امروز به دنبال پول بودیم این کار رو اشتباه انجام میدادیم. تقریبا یکم متناقض به نظر میرسه، اما قانون اینه: اگه پول میخوای، پول چیزی نیست که باید دنبالش باشی، بلکه مشکلات هستن و مهمتر از اون پیدا کردن راه حل برای اون مشکلات. و هنگامی که اون راه حل رو پیدا کردی، یک کسب و کار در اطراف اون ایجاد کن تا فقط مشکلات رو حل کنه. صبر کن، پس معادله اینه: فقط مشکلات رو حل کنم و پول ظاهر میشه. پس من باید آمازون بعدی رو درست کنم، یا فیسبوک رو، یا شاید گوگل رو، تا ثروتمند بشم. نه، اسنپ چطوره؟ با من شوخی نکن، درسته؟ اما من حتی بلد نیستم چطوری کد نویسی کنم. اصلا بلد باشم چطوری میتونم یه آمازون دیگه درست کنم؟ حتی پولی برای شروع کار در اون مقیاس ندارم. بازار اطراف شماست. هنوز خیلی مشکلات هست که حل نشده. من فقط الگوهای قدیمی رو برات مثال زدم. فقط مثل صاحب این بیزینس ها فکر کن. چه چیزی رو مردم میگن که دوست ندارن؟ مردم راجع به چه چیزی آرزو دارن که وجود داشته باشه؟ اون چیزی که مردم رو ناامید میکنه چیه؟ مردم براشون چه کاری سخت و میشه راحت تر باشه؟ فکر کردی بهش؟ حالا یا این مشکلیه که میتونی حلش کنی؟ و همچنین مشکلی هست که ارزش حل کردن داره؟ حل مرحله نهایی این معادله برای ثروت، یافتن راه حلی مقیاس پذیر برای مشکله. راه حل شما باید مشکل افراد زیادی رو حل کنه و محدود فقط به بخشی از مردم نباشه. بیایید در نظر بگیریم شما میخواید مشکلی رو حل کنید، مثلا تأمین غذا. خب خیلی از مردم به خاطر درگیری‌های شغلیشون نمیتونن خودشون غذا درست کنن و غذا رو از بیرون تهیه میکنن و راه حل شما برای رفع این مشکل زدن یه رستورانه. درسته، رستوران شما مشکل برخی از مردم رو حل میکنه اما مشکل اکثر مردم رو نه. پس این ایده و این راه حل به نسبت کل مصرف کننده ها مقیاس پذیر نیستش. اما راه حل مقیاس پذیرتر چیه؟ برای اولین بار 2 ایرانی این کار رو انجام دادن. خانواده میراج بعد مهاجرتشون به آمریکا متوجه این مشکل میشن و یه شرکت با کاربری تولید و پخش ساندویچ‌های منجمد میزنن و از همین شرکت به ثروت 4 میلیارد و 300 میلیون دلاری رسیدن. اونا با همین یه ایده زندگی راحت رو برای خودشون خریدن. ولی بعدها حتی این ایده و این راه حل هم جواب نداد، چون خیلی از مردم ساندویچ آماده دوست نداشتن و حتی اگه ساندویچ آماده دوست داشتن، مگه شما میتونید چند تا شرکت تولید غذا و ساندویچ‌های منجمد بزنی که بتونی غذای همه مصرف کننده ها رو تامین کنی؟ ایده مقیاس پذیرتر چی بود؟ یک نرم افزار که مردم میتونن غذای مورد علاقه‌شون رو از رستوران نزدیک خودشون تهیه کنن. شما بدون حتی تولید و پخت غذا هم میتونید پول خودتون رو در بیارید. و این ایده هم مقیاس پذیره، هم نیاز به زمان و وقت شما برای تولید پول نداره. من به این نوع راه حل‌ها برای اینکه راحت تر تو ذهنم جا بیفته بهشون میگم راه حل‌های پاک‌نوشی، که هم مقیاس پذیره، هم نیاز به زمان و شخص مقابل نداره که بخواد ازش پول در بیاره. شما هم یه اسمی براش بذارید، خیلی بی‌نظیره. اینجوری اگه یه چیزی بیاد تو ذهنتون سریعتر میتونید متوجهش بشید تا یه تعریف تو ذهنتون باشه. برای یک کسب و کار مشخص مثلا یک مربی یوگا رو در نظر بگیرید. میتونه چند تا شاگرد بگیره؟ 10 تا، 20 تا، 100 تا؟ واقعا مکانی داره که بتونه با 100 تا شاگرد توی یه ساعت مشخص کار کنه؟ اگه شیفت‌های مختلفی برگزار کنه چی؟ 2 شیفت، 4 شیفت، 6 شیفت؟ مطمئنم برای ادامش مربی یوگا ما دیگه زنده نیستش. اما راه حل مقیاس پذیر اینجا چیه؟ اگه یه کلاس یوگا آنلاین برگزار کنه چی؟ حالا یه ایده مقیاس پذیر داره و غیر از اینکه یه ایده مقیاس پذیر داره، اینکه اون فقط لازمه که یک بار انجامش بده. غیر از مقیاس پذیری، پس این یک راه حل پاک‌نوشی هم هستش، چون مربی یوگا ما با یک بار انجام دادنش میتونه کل شاگرداشو مدیریت کنه. مقیاس پذیری راه حل شما در اینجا بسیار مهمه. اتوماسیون نقش مهمی ایفا میکنه. اگه چیزی در کسب و کار شما وجود داره که میتونید اون رو به شخص دیگه‌ای بسپارید، این کار رو انجام بدید. دقیقاً مثل ایده سپردن تولید غذا به رستوران‌های مختلف. سیستم‌ها و فرآیندها کسب و کار شما رو مثل یه ماشین نرم و روون حفظ میکنن. نکته‌ای که در این مسیر کمکتون میکنه اینه: تا اونجا که ممکنه فکر کنید بهترینید و اما زمانی که راه حلی پیدا کردید، کار بهتر از شماست. بازار به علایق شما اهمیتی نمیده.
بنابراین الان که یک کسب و کار سودآور خودت رو با سیستم ها و فرآیندهای مناسب اجرا میکنی، فقط وقت اینه که چیزی رو که کاشتی برداشت کنی. شما یا به کسب و کار خودتون ادامه میدید یا فروشنده کسب و کار خود میشید و پول نقد میکنید. این پول نقد کردن دقیقاً چیه؟ این خرید در لحظه‌ای که کسی راه حلی رو خریداری میکنه که شما سالها صرف ایجاد یک کسب و کار در اطراف اون کردید. مثال میزنم، راه حلی که پیپال حل کرده و راه حلی که توسط ایبی به قیمت 1.5 میلیارد خریداری میشه، یا راه حلی که فیسبوک حل کرده و اینستاگرامی که این راه حل رو به قیمت 1 میلیارد دلار میخره. همه سختی شما فقط برای ساختن این کسب و کاره. شرکت شما به ثمر نشسته، مثل یه باغ که محصولش رو میده. حالا با شماست که باغ رو بفروشید یا محصولتون رو سالانه بفروشید. اگه تصمیم گرفتید که به اداره کسب و کار خودتون ادامه بدید که فبها، خب دلایل زیادی برای این کار وجود داره. شاید شرکتی رو که ساختید دوست دارید و نمیخواد شرکتتون رو از خودتون جدا کنید و بخواد شرکتتون رو عضوی از خانواده‌تون بکنید و نسل به نسل همراه شما باشه. شاید فکر میکنید میتونید کارهای بیشتری اضافه کنید و برای شرکتتون ارزش قائل باشید، یا شاید فقط هنوز قصد فروش شرکت رو ندارید و میخواید اون رو به قیمتی بیشتر از ارزش فعلی بفروشید. شاید کسب و کارتون به صورت غیر فعال در پس زمینه زندگیتون اجرا میشه و دستگاه پولساز شما نیازی به شما برای چرخوندن چرخاش نداره، یا شاید ترکیبی از این سه چیز باشه. در هر صورت شما این کار رو انجام دادید و همین یک بار انجام دادن برای یوم زندگی راحت کافیه. شما مشکلی رو حل کردید که بازار میخواست اون رو حل کنه و برای انجام این کار به شما پاداش سخاوتمندانه ای داده شده. حالا با شماست که چی کار میخواید بکنید. بنابراین الان از شما میپرسم چطورید؟ به هر حال همش برای همین بود، نه؟ به جواب سوال قبل فکر کردی؟ برای خیلی از ما هرگز برای پول نبود، نه؟ نمیخوام بگم پول فقط یه تیکه کاغذه، از این حرفای کلیشه‌ای. اتفاقا نه، پول خیلی چیزاست، شاید هم همه چیزه. اما چیزی که ما میخوایم متفاوته. یه ماشین که چند سالیه داریم عکسشو نگاه میکنیم، یه خونه، یه خانواده خوشحال، جوری بشه که دیگه هرگز نگران وضعیت مالی خودمون نباشیم. دیگه لازم نباشه همش موجودیمون رو برای چیزی که میخوایم نگاه کنیم. اما اینا فقط آزادی بود که به دنبالش بودیم. این یک احساسه، توانایی انجام اون چه که میخوایم هر زمان که میخوایم، بدون نیاز به فکر کردن به این که میتونیم انجامش بدیم یا نه. مهمترین درس از این ویدیو هرگز در مورد ماهیت پول نبود. مهمترین درس از این ویدیو در مورد یک منبع ارزشمند بود که همه ما فقط همین یک منبع رو داریم. ما هرگز نمیتونیم زمانو پس بگیریم. فکر کن بخشی از وقت خودت رو صرف شغلی میکنی که احتمالاً اونو دوست نداری. همه زندگیت میشه کار، برگشت به خونه، نگاه کردن تلویزیون و دوباره خواب، بیدار شدن روز و تکرار همین چرخه تا روز بازنشستگی. چند ساعت دیگه از زندگی خودت میخوای به خاطر این الگو بدی؟ یا شاید با این واقعیت کنار اومدی. شاید فعلا چاره‌ای جز دنبال کردن این مسیر نداری و اگه اینطوره چیزی برای نگرانی وجود نداره. چیزی که از این ویدیو به دست آوردی سرگرمی و شاید تغییر دیدگاهه. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. Yeah.